کنم و بسم الله بعد از ان لا اله الا الله از محمد مدد همی طلبم کرمی از علی ولی الله هر کار که می کنی بگو بسم الله تا جمله گناهان تو بخشد الله تا جان به تنت است همین را برخوان لا حول ولا قوة الا بالله یا رب ز کرم بر من درویش نگر بر حال من خسته دلریش نگر هرچند که نیم لایق بخشایش تو بر من منگر بر کرم خویش نگر دنیا به کسی خط امانی نسپرد هر کس که بزاد عاقبت باید مرد این سنگ که نامی رو اجل است بر شیشه عمر هر که عاقبت باید خورد گر سلاطین جهانی عاقبت مرگ است مرگ گر وزیر نکته‌دانی عاقبت مرگ است مرگ گر شه گیتی ستانی عاقبت مرگ است مرگ گر امیر نکته‌دانی عاقبت مرگ است مرگ مرگ را مانع نباشد ملک و لشکر داشتن اللهم صل علی محمد و آل محمد دیدم از فلک سفله مداری عجبی در افق داشت لالی به شعار عجبی من به فکر عجبی بو به شمار عجبی خفته در رشته بی مهری و کار عجبی خبر قتل غریبی به دیار عجبی صورت بخت چو در کرب و بلا رو ننمودم عالم لشکر اسلام به خون دیده گشودم آمد از چار طرف بس که دمی تیغ فرودم کربلا لجه خون بود و حسین زخم آلودم بوستان عجبی بود و دیار عجبی آغازندم که حسین از حرمین دل برداشت شاه در دل هوسه دادن جان بر سر داشت کربلا را همه جا در نظرم سرور داشتم چشم بر خیمگه خویش دم خنجر داشتم میهمان عجبی بود و دیار عجبی کربلا بود نهالی
ریاض شهدام، بس که گردی دلم تیغ جفا از هر جام. از جوانان بنی فاطمه در کرب و بلام، تا به فردوس قلم بود نهال رعنام. قتلگاه عجبی بود و مزار عجبی، مسنداران شهادت پسر خیر النساء. کشته نیزه و شمشیر و سنان اعدام، بود تا کرب و بلا قافله سالار عذاب. شاه بی قافله چون ماندرن دشت بلا، کاروان عجبی ره گذار عجبی. نوبت کشته شدن چون که به عباس رسید، با علم چون قلم لاله به خون در غلطید. جام پر کرد و لب خشک برادر بوسیدم، مست از ساغر شاداب شهادت گردیدم. باده نوش عجبی بود و خمار عجبی. کربلا دیده حسین داشت براه اکبر، صورت حضرت یعقوب به آیین دگر. نهان از نظر و خفته به زیر خنجر، ان پسر داغ پدر دید و پدر داغ پسر. داغدار عجبی داغ گذار عجبی. قاسم استخ به تابوت شهادت خوابید، طلعت عیش برافتند و کفن در پوشید. نوعروسش دم رفتن لب خشکش بوسید. صدر و کافور و پایت چو حنا میمالیدن، از حنای عجبی دست نگار عجبی. ریخت خون علی اکبر به زمین چرخ بلند، یوسف فاطمه یعقوب برای فرزند. شد در شام و سحر خاطر دشمن خرسند، اشک بارید و منوال عزاداری چند. آسمان عجبی لیل و نهار عجبی، شام مظلوم مهیای شهادت گردید. زری از حلقه گیسوی حرم می پوشید، شهربانو به حرم محرم خود را طلبید. سر به دامان دلارام نهاد و غلطید. سریار عجبی بود و کنار عجبی، گفت ای محرم من شیشه جانم مشکن. رحم کن بر من و بر شیشه دل سنگ مزن. میزند داغ تو بر آتش جان اندامم، تو وفاداری و کم تاله و دل سوخت من نگار عجبی دارم و یار عجبی. مادرم در شب رحلت به علی می فرمود که مرا نیم شب اندر لحداری فرود. مطلب فاطمه نادیدن نامحرم بودم، من که ناموس تو هم کاش مرا نام نبودم. آمزن پرده و انتازیه دار عجبیم، است با اهل سرا پرده تو نسبت عالم. بر من سوی حرم دیدن دشمن چی محالم. می کند بعد تو سرکردگین قوم زلال، حرمت دختر کبرای عرب را پامالم. هست روز سیهی چون شب تار عجبیم، شالم تشنه بدل داری دلدار نشست. یار جانی دم رفتن ببری یار نشست. غمخور خلق به غمخواری غمخوار نشست. گلگ هجر بیان می شد و بسیار نشستم. غمگسار عجبی گله گسار عجبی. زینب از غم که مرا
کشته به بر میگیرد. زینب از غم که زی اطفال خبر میگیرد. هر نفس تعزیه بر وضع دیگر میگیرد. روز میگرید و شب گریت سر میگیرد. هست بعد از تو مرا تعزیه دار عجبی، دریاب خستگان غمت راز حادثات. ای دستگیر پیر و جوان یا علی مدد. بارها گفت پیامبر که علی جان من است، هم به جان علی و نام محمد صلوات.